سلام، تو این ویدیو میخوایم یک کراود کامل رو به همراه انتیتی فریمورک توی بلیزر 8 با هم دیگه انجام بدیم. با ما همراه باشید. خب میریم که یک پروژه بلیزر وب اپ با هم دیگه انتخاب میکنیم. اسمشو میذاریم بلیزر 8 کراود. کراود که میدونید مخفف کریت، رید، آپدیت و دیلیت میشه، یعنی 4 عمل اصلی که ما میتونیم روی دیتامون انجام بدیم. دیفالتش هم میذاریم روی نان تو بحث اینتراکتیو و سمپل پیج هم میگیم که نمیخوایم. .NET 8 بریم که درستش بکنیم. خب این پروژه ما اول ببینیم پیج چیا داریم. خب پیج ایندکس خب داریم، خدا رو شکر. این پیج ایندکسمون یک کد بیهایند براش درست میکنیم. خب میریم نوگت پکیج های لازم رو نصب میکنیم. قاعدتا اولیش EF کور هست. انتیتی فریمورک کور اولیش رو نصب میکنیم. بعدش میریم سراغ SQL سرور، چون ما SQL سرور میخوایم کار بکنیم. پرووایدرمون هست در اصل. بعدش هم میریم تولزش رو نصب میکنیم که اون کامندهای ادمیگریشن و این چیزا برامون اضافه بشه. خب تا اینجا انتیتی فریمورکمون رو نصب کردیم. حالا میریم سراغ مدل ها. همیشه شما مدل های دیتابیستون رو توی یک فولدر بذارید که تر و تمیز بشه دیگه. من الان اینجا میذارم مثلا db models. درست؟ ببخشید اینجا بذارید db models فولدر، بعدش بک اسلش. خب اولین مدلم من میخوام شخص حقیقی حقوقی رو توی جدول جدا بذارم و اون شخص یا پرسونم رو توی جدول جدا و بعد اینها رو با هم دیگه لینک کنم. پس اول میرم میگم دیم پرسونل تایپ ای بابا .cs. خب فولدرش رو برامون ساخت. خب این دوتا آیدی بیشتر نداره دیگه. این همون چیه؟ حقیقی یا حقوقی، شخص حقیقی یا حقوقی. پس یه دونه آیدی داره، آیدی، یه دونه تایتل، استرینگ تایتل. آیدیمون کیمون میشه. دیتابیس جنریتورش هم آیدنتیتی نمیذاریم که یه چیز ثابت باشه، میذاریم نان باشه، یعنی خودمون باید بهش مقدار بدیم. میریم سراغ خود پرسونل این هم یه دونه کد ملی داره، استرینگ کد ملی، استرینگ نیم، استرینگ فامیلی و نوعش دیگه میشه دیم پرسونل تایپ. از نوع اسمش هم هرچی دوست داریم میذاریم. خب یه دونه ستون هم باید داشته باشیم که در واقع چیزمون باشه دیگه، کلید خارجیمون باشه. پس سرنشه یه دونه ستون درست میکنیم از نوع کلیدی که توی این جدول دیم پرسونل تایپ، یعنی اینتیجر. اسمش هم میذاریم آیدی دیم پرسونل تایپ. بعدش اینجا یه اتریبیوت میزنیم به اسم فورین کی که داخلش میگیم فورین کی تو آیدی دیم پرسونل تایپه که خودش میخواد دیتابیس رو بسازه بدونه که این کیشه و بره اون ارتباط رو برقرار بکنه. حالا میریم سراغ دیبی کانتکستمون. دیبی کانتکست هم طبیعتا اینجا میزنیم به اسم my db context. خب توی دیبی کانتکستمون اولین کاری که میکنیم میریم دیبی ست ها رو تعریف میکنیم. دیبی ست ها چی بودن؟ نماینده مدل های جدولمون. پس میشه پروپرتی دیبی ست، دیبی ست بیا دیگه، دیبی ست. بعد میگه حالا اون مدل جدول تو به من بده. اولیش دیم پرسونل تایپه، به اسمش هم خودش معمولا چیز خوبی ساجست میکنه، دی پرسونل تایپس. بعدی دیبی ست پروپرتی دیبی ست پرسونل، اسمش هم که خودش میگه این تا اینجا دیبی ست.
حالا ما میخوایم اینو از طریق سرویس IDB Context استفاده بکنیم. توی ویدیو قبلی گفتم برای این کار ما on configuration رو اینجا نمیزنیم، یعنی ما باید در اصل این کار رو بکنیم دیگه، بزنیم on config override. از DB Context اونجا ارث نبرده میشه DB Context. ما در اصل باید این کار رو میکردیم دیگه، بزنیم override on configuration. ما این کار رو نباید بکنیم چون ما گفتیم توی بلیزور یا هر وبسایتی نباید به این شکل کار بکنیم و باید کانکشن استرینگمون رو توی اپ ستینگ بذاریم. کانکشن استرینگ رو چطور به دست بیاریم؟ اینجا سرور اکسپلورر رو میبینید، اگر نبود اینجا باز میکنید سرور اکسپلورر. اینو که باز بکنید به دیتابیس لوکال خودتون وصل بشید. مثلا من اینو باز میکنم. خب ببینیم کدوم باز میشه. خب این باز شد. اینو که انتخاب کردید و اتصالش انجام شد، اگر اتصالی نبود اینو میزنید، این منو میاد، یه دونه دات میزنید چون لوکال خودمون هستیم و این تیکه رو میزنید. توی دیتابیس های جدید حتما باید این تیکه باشه، اگه نباشه نمیذاره اتصال انجام بشه. این تیکه رو میزنید و بعد اینو که باز کنید دیتابیس ها رو براتون میاره. الان من 3 تا دیتابیس دارم، ممکنه شما هیچی نداشته باشید، فرقی نمیکنه، یکیشو انتخاب بکنید، یه تست کانکشن بزنید که وقتی که اوکی بزنید اینجا اضافه میشه. وقتی که اینجا اضافه شد انتخابش میکنید، راست کلیک میکنید، پروپرتیز میذارید. اینجا ببینید یه گزینه داره به اسم کانکشن استرینگ. از اینجا میتونید کانکشن استرینگ رو بردارید و یه تغییر کوچیک میدید و اوکی میشه. میایم اینجا توی اپ ستینگ گفتیم یه کلید واژه رزرو داره به اسم کانکشن استرینگز. الان نمام چرا نمیاره. داخلش حالا اسم دیتابیستون مثلا MyDB و بعدش هم اینجا کانکشن استرینگتون رو میذارید. فقط مواظب باشید که اسم دیتابیستون رو بزنید دیگه. اسمش رو میذارم بلیزور 8 کراود. اسم کانکشن استرینگ اونجا میذارم. خود انتیتی فریمورک دیگه میره، اگر نباشه میسازه و کاراشو انجام میده. حتما این گزینه باید باشه وگرنه نمیذاره بهش وصل بشید. دیتابیس جدید این باید تراست بشه، حتما حواستون به این باشه. خب الان من اینجا اینو گذاشتم. حالا اینجا گفتیم میخوایم از سرویس IDB Context استفاده بکنیم و کانکشن استرینگ و تنظیمات رو میخوایم توی پروگرام انجام بدیم، نه توی اینجا. پس میایم چی کار میکنیم؟ یه کانستراکتور درست میکنیم، میشه public MyDB Context. ورودیش یه دونه چی باشه؟ option DB Context option که از نوع MyDB Context اسمش هم میذاریم option و این رو میفرستیم به پدرمون که DB Context. به این شکل یک کانستراکتور خالی اینجوری درست کردیم. درست؟ حالا که اینو ما درست کردیم توی پروگراممون اینجا میتونیم سرویس رو بذاریم. میشه builder.service.add DB Context Factory add DB Context Factory. حالا میگه تایپش چیه؟ تایپش MyDB Context. اینجا من حالا باید کانفیگم رو انجام بدم، یا میتونم بگم آپشن، اینجوری به این شکل بزنم کانفیگ آپشن هم انجام میدم. ولی چون میخوام به اپ ستینگ هم دسترسی داشته باشم و کانکشن استرینگ رو از اونجا بدم، یه اوورلود دیگه داره به اسم سرویس پرووایدر و آپشن رو اینجوری با هم دیگه بهم میده. اینجوری میتونم کانکشن کانفیگوریشن هم رو بگیرم. میشه ور کانف مساوی است با services get required services. بعد میگه اسم سرویست آی کانفیگوریشن. الان من کانفیگوریشن رو از سرویس پرووایدرم گرفتم. حالا کانکشن استرینگ رو میگیرم، میشه کانف به اسم cn یا کانکشن استرینگ مساوی است با کانف دات get کانکشن استرینگ. اینو میتونم استفاده بکنم. چرا؟ چون تو کانکشن استرینگ اینجا دارم. این یعنی همون کانکشن استرینگ رو میگه به من بده و میگه اسمش چیه؟ MyDB. الان کانکشن استرینگم رو دارم. حالا که دارم میتونم تنظیمات رو انجام بدم. میشه option dot use SQL server. چرا use SQL server رو آورد؟ چون پرووایدر SQL server رو نصب کردم. من قبلا تو ویدیوهای قبلی همه اینا رو گفتم. تو این ویدیو میخوایم همه اینا رو به هم دیگه بچسبونیم. کانکشن استرینگ رو میندازم داخلش. الان تنظیم شد. الان من به بهترین شکل ممکن
entity framework رو تنظیم کردم از طریق DB context factory. حالا میرم توی پیجم رو میخوام به صورت اینتراکتیو سرور بذارم که یک روحی به سایتمون بدیم دیگه، که از طریق سیگنال رو بتونیم با یوزر ارتباط برقرار کنیم. پس در نتیجه اول باید بیام توی پروگرامم حالت سرور اینتراکتیو رو اینجا فعال بکنم. توی ویدیو بلیزور 8 من اینا رو گفتم، میشه add interactive server. توی میدلورش هم میرم فعال میکنم .add interactive server مود. حالا که فعال شد میرم هومم و میگم رندر مودش رو بکن interactive server. الان رفتار این هوم من دقیقا مثل رفتار بلیزورهای قبلیه. خب پیجش هم میذاریم هوم، اسم پیج تایتلش هم میذاریم کراود پیج. تا اینجا اوکی. حالا میخوام چیکار بکنم؟ میخوام اول یک دکمه ای بذارم که وقتی کاربر روش کلیک کرد یک مودالی باز بشه و تو اون مودال اطلاعات پرسونل رو بزنه و بعدش که تایید کرد اون مودال رو بیاریم تو پیج و وارد دیتابیس بکنیم. میخوام از مودال استفاده کنم. از چه مودالی میخوام استفاده بکنم؟ از مودال بوتسترپ. خب خوشبختانه اینجا بوتسترپ هم نداریم، پس میریم توی سایت بوتسترپ get bootstrap. خب میریم تو بخش دانلود. این دانلود کامپایل CSS و JS. اینجا CSS و JSش آماده است. یه دونه سورس فایل هم داره برای کسایی که میخوان تغییرش بدن و اینا که ما کاریش نداریم. این دانلود. خب اینو بازش میکنیم، اکسترکتش میکنیم، اکسترکت توی بوتسترپ. میریم داخلش. این بوتسترپ هم اوکی. اینو میگیریم میکشیم اینجا توی www root و بعدش باید بریم توی اپمون آدرسشو بدیم دیگه. اوکی میریم توی اپ. اینجا اول CSS شو میدیم. ما CSS شو میذاریم قبل از اپ و این چرا؟ چون ممکنه نیاز باشه بعضی از CSS های بوتسترپ رو اوورراید بکنیم، یعنی تغییرش بدیم. یعنی بوتسترپ CSS خودمون رو بذاریم اولویت دیگه، از این بالا به پایین اوورراید میشه، یعنی اول CSS میشینه. اگر من یه CSS زدم که خاصیه تغییر توی بوتسترپ قبلیه بده، خب قاعدتا برای من اعمال میشه. این مینه RTL رایت تو لفتشه، راست به چپشه. خب ما RTL میذاریم، چه کاری، چرا RTL نذاریم؟ میایم این RTL رو میذاریم اینجوری RTL mean CSS. اینو میذاریم ببینم خودش چی برامون آورد. خب این مپش هم آورد، مپش رو نیاز نداریم، فقط این بوتسترپ همون اینجا آدرس شد. میشه بوتسترپ CSS. این اوکی. میریم سراغ جاوا اسکریپتش. این هم جاوا اسکریپتش مهم نیست کجا باشه چون زیاد خیلی به هم ربطی نداره. این هم جاوا اسکریپتش رو میگیریم بکشیم اینجا یا اول فصل. میایم اینجا CSS مین، این JS مینش رو میذاریم. خب این مپش رو نمیخوایم، میشه بوتسترپ. خب تا اینجا بوتسترپ همون رو گذاشتیم. حالا میریم توی هوم و شروع میکنیم به طراحی. اولین کاری که میکنم میخوام یک دکمه بذارم، پس میشه باتن به اسم مثلا add personal. اوکی add personal. کلاس های بوتسترپی رو میزنم btn primary. اوکی یه بار اجراش میکنیم ببینیم همه کار انجام شده، لینک ها درست هست. الان باید دکمه بوتسترپی من اینجا بیاد. خب این دکمه اومد، CSS های بوتسترپ هم گرفته. اوکیه پس لینک دهیم درسته. حالا میخوام یک مودالی داشته باشم که هر موقع رو این کلیک کردم اون موداله درست بشه. من مودال میتونم همینجا بذارم که کار اشتباهیه، چون ما یک مزیت خیلی خوبی توی بلیزور داریم و اون کامپوننت بیس بودنشه. پس میخوایم از یک مودال بوتسترپی استفاده کنیم. میریم تو سایت بوتسترپ تو بخش کامپوننت، اینجا میگردیم دنبال مودال. این مودال بوتسترپ ساده ترین حالتش رو انتخاب میکنیم. این حالت ساده است. اینو کپی میکنیم، میایم توی کامپوننت راست کلیک میکنیم، ادو میزنیم، ریزور کامپوننت، اسمشو میذاریم اد پرسونل مودال. اوکی یه کد بیهایند میزنیم
من میخوام یک مدل پرسونل توی کد بیهایندم ایجاد بکنم و بعد اینپوت ها رو توش بذارم. فقط قبلش من باید اون مقداری که توی بوتسترپ کپی کردم و اینجا پیست کنم. میایم اینجا این مدلمون، اینجا یه دونه فید میزنیم که افکت زیبایی داشته باشه. توی بوتسترپ اینا رو همه رو توضیح داده. شما قرار نیست اینو حفظ باشید، منم حفظ نیستم. من به مرور بعضیاشو حفظ شدم. همون سایت بوتسترپ همه رو توضیح داده. مثلا اینجا تایتلشه، اینجا بادیشه و اینجا فوترشه. مودال فوتر، مودال بادی، مودال تایتل. تایتلشون مثلا میذارم پرسونل یا مدیریت اشخاص. بعد اینجا دو تا دکمه داره، یه دونه دکمه کلوز یا بستنه که کارش یه مودالو بس میبنده و یه دونه دکمه ذخیره داره، ذخیره. خب ما چون رو حالت اینتراکتیو میخوایم روی این مدل استفاده بکنیم، از ادیت فرم استفاده نمی کنیم و دستی فرم درست کنیم، چون نیازی به ولیدیشن هم نداریم دیگه. ما زیاد نمیخوایم وقتمون رو صرف این چیزا بکنیم. پس میام اینجا توی بادی خودم دستی فرمو درست میکنم. اگر سایت بوتسترپ برید قشنگ گفته فرمتون رو چطور بنویسید. گفته اول یه دیو درست کنید، بعد یک لیبل درست بکنید. تو این لیبل اون لیبل اینپوتتون رو بنویسید، مثلا میشه نام. بعدش یه دونه اینپوت درست میکنید کنار اون لیبلتون، اینو بایند میکنید به اون چیزی که میخواید. اون چیزی که میخوایم چیه؟ پرسونل درست نکردم، میرم اینجا پرسونلش رو درست میکنم، میشه اد پرسونل به نام پرسونل مساوی است با نیو میکنم که یه آبجکت خالی باشه، نال اکسپشن به من نده. میشه اینجا پرسونل دات نیم. این اولین المان من میشه. اینجا کلاساشو باید بذارم، کلاسای بوتسترپی میشه فرم لیبل. الان میاره فرم لیبل. کلاس بوتسترپی این چی میشه؟ میشه کلاس فرم کنترل. بعد اینجا خود بوتسترپ گفته اینا رو، من از خودم نمیگم. میشه کلاس یه دونه مارجین باتن مثلا 1 یا 2 میدید که از پایینیه ارث بده. خب ما توی پرسونلمون چند تا المان داریم؟ کد ملی، نام، فامیلی، 3 تا. درسته؟ پس نام، قبل نام باید یه کد ملی باشه. پس همینو من کپی میگیرم، میام اینجا پیست میکنم، اینو میذارم کد ملی. کد ملی اینو بایند میکنم به کد ملی. بعد از نام یه دونه نام خانوادگی میذارم، اینجا میشه نام خانوادگی. بایندش میکنم به فامیلی. خب میریم سراغ آخرین المان که دیم پرسونال تایپه. این باید حالت انتخابی باشه، حقیقی یا حقوقی. باید از کامبو باکس در اصل استفاده بکنیم. درسته؟ پس من اینو دوباره یه کپی میگیرم، میایم اینجا نکته کامبو باکس به این شکل. لیبل که همینه، اینجا میزنم نوع شخص. نوع شخص. کامبو باکس توی HTML به این شکله که اولا که اینجا باید کامبو باکس باشه. به این شکل شما میزنید select کامبو باکس به این شکل select. این مقدار انتخاب شده رو باید بایند کنید. اول کلاسشو میزنم، میشه فرم select داره اینجا. بله، فرم select رو میزنم، اینو بایند میکنم به پرسونل دات دیم آیدیش دیگه، چون مقداری که انتخاب میکنه اون مقدار آیدیشه. و بعد توی سلکت شما آپشن باید بذاری. مثلا یه آپشن باید بذاری به این شکل، یه آپشن میذاری مثلا اسمشو میذاری حقیقی. مقدارشو اینجا یه ولیو داره تو آپشن، مقدارش چون اینجا وصلش کردیم به یه دونه اینتیجر، ولیوش هم باید اینتیجر باشه. درسته؟ حقیقی من سید نکردم دیتامو. میریم توی حالا مثلا حقیقی رو میذارم 1، حقیقی 1، حقوقی اینو میذارم 2. هنوز توی دیتابیس من چیزی به اسم حقیقی حقوقی با آیدی 1 و 2 وجود نداره. پس میرم توی دی بی کانتکست هم اینجا سید دیتا انجام میدم. چطوری انجام میدم؟ توی override on model creation. اینجا اول انتیتی مو میگیرم، میشه model builder dot entity. انتیتی من چیه؟ دیم پرسونل type has data. درست؟
نیو تیم پرسونل تایپ، مقدارش آیدی 1، تایتل حقیقی، یه دونه دیگه درست میکنم، نیو دیم پرسونل تایپ، آیدی 2، تایتل حقوقی. اینجا سید دیتا هم انجام میشه. خب ببینیم برنامه یه ادمیگریشن میدم که توی دیتابیس بشینه. میشه ادمیگریشن کانتکست نداریم به اسم اینیت. خب پرسونل میگه پرسونل احتیاج داره به ریکار که خب راستم میگه ما کد ملی رو یادمون رفته اینجا کی قرار بدیم. الان دیگه باید کار کنه. اومد ساق. حتما شما قبل از اینکه آپدیت کنید برمیگردشون رو بفرستید سمت دیتابیس، یه نگاه اجمالی روش ببینید که مشکلی نداشته باشه. خب اوکی، میشه آپدیت دیتابیس. خب الان دیتابیسمون آپدیت شد. الان میدونیم که همچین دیتایی وجود داره. الان اینور پس خیالمون راحته. اینجا حقیقی یا به جای اینکه این کارو بکنیم میتونیم یه کار قشنگتر بکنیم، بریم سراغ دیتابیس و از دیتامون بخونیم و بیاریم اینجا نشون بدیم. اگر حقیقی مثلا یه مدل دیگه هم اضافه کردیم اینجا خود به کار خودش اضافه میشه. چطور این کارو بکنیم؟ ما تو کد بیهایندمون IDB کانتکستمون رو ساختیم. الان با خیال راحت میتونیم یه DB کانتکست اینجا بسازیم و تو این مدل باهاش کار بکنیم. پس میگیم اول اینجکت میکنیم property IDB context factory mydb context به اسم db factory اینجکت فراموش نشه. این اینجکت حالا توی override uninitialized async میذاریم که اگه دیتابیس کند شد یوزر زیاد فرقی رو احساس نکنه. یه لیستی از پرسونال فاکتورون باید داشته باشیم، یه لیستی از تایپ هم باید داشته باشیم. پس میشه لیست دیم پرسونل تایپمون به اسم لیست پرسونل. اینو عمدن مساوی نال میذارم که اونور اگر نال بود حالت لودینگ نشون بده، اگر نال نبود بیاد به کاربر نشون بده. حالا اول یه ctx یا کانتکست میسازم مساوی است با db factory dot create context async، چون async await فراموش نشه. حالا که ساختم میگم لیست پرسونل مساوی است با ctx dot dim personal dot toList async. تا جای امکان هر جا شما async داشتی از async استفاده کنید. من الان اینو پر کردم. وقتی که اینو پر کردم یک بار صفحه رو رفرش میکنم state has change. وقتی که این کار انجام شد یک بار صفحه رفرش میشه. حالا اینجا من به جای اینکه این کار رو انجام بدم این کار رو انجام میدم. میگم اگر لیست اسم چیزمون چی بود؟ لیست پرسونل تایپ. اسمگذاری ها رو حتما دقت کنید که بعدا به مشکل نخورید. اگر لیست پرسونل تایپ من نال بود یا اینجوری مساوی نال یا ایز نال، هر کدوم رو حال کردید میذارید. اینجا من میخوام یه اسپینر نشون بدم، یا میتونم بزنم مثلا تکست لودینگ یا آپشن بذارم به اسم لودینگ. اینجوری آپشن کامبو باکسی میذارم، مثلا اینجا میزنم لودینگ به این شکل. من این کار قشنگتر میکنم چون کامپوننت بیسیه. توی بوتسترپ هم اینجا یه دونه کامپوننت داره به اسم اسپینر که کارمون رو خیلی قشنگ میکنه به این شکل. من میخوام از این استفاده کنم به این شکل. اینو کپی میکنم یک کامپوننت دیگه درست میکنم توی فولدر کامپوننت اد ریزور کامپوننت به اسم اسپینر کامپوننت. اسما رو حتما به این شکل درست بنویسید که اذیت نشید. خب کد بیهایندم نداره، فقط یه کد HTML. الان میتونم هر جا خواستم از این استفاده بکنم. پس میگم وقتی نال بود یعنی داره سیستم از دیتابیس میخونه، یه آپشنی درست کن توش یه اسپینر کامپوننت اونو بذار دیگه، خودش میره اون تگ بوتسترپ رو میذاره. اگر نال نبود else، درسته؟ اول یک آپشن خالی بذار، آپشن که کاربر رو مجبور بکنیم
بیاد انتخاب بکنه توش یه خطیه، ولیوش هم میذاریم -1 که اونور تو کد بیایم بیایم چک کنیم. اگر -1 بود یعنی کاربر هیچی رو انتخاب نکرده، اگر غیر از اون بود یعنی حقیقی یا حقوقی بود. خب قرار شد بریم سمت دیتابیس دیگه. پس میشه حالا فوریچ میکنیم آیتم توی لیست پرسونل تایپ، به ازای هر تایپی میاد یه دونه آپشن درست میکنه، داخلش رو آیتم دات تایتل میذاره. ولیوش رو حتما باید بذارید، حواستون باشه، چون این ولیو رو هرچی بذارید میاد و میذاره داخل این دیگه، اینجا که بایند کردید ولیوش رو میذاره آیتم دات آیدی. خب تا اینجا کامبو باکسمون رو ساختیم و کاربر هم میتونه انتخاب بکنه. حالا باید تستش بکنیم. برای اینکه تستش بکنیم ما میریم توی کد بیهایند، باید یک متدی بذاریم که این متد هر موقع از طرف پیجمون صدا زده شد این مودال بیاد بالا. پس میایم اینجا یه متدی درست میکنیم به اسم public async task open modal. قراره از بیرون پیج هر موقع این متد صدا زده شد پیجمون بیاد بالا، مودالمون بیاد بالا. برای این کار اول باید من یه آیدی برای مودالم انتخاب بکنم. یه آیدی باید بذارم. من به جای که من دستی خودم یه آیدی بنویسم و اونور در واقع آیدی رو صدا بزنم، میام یه جیو آیدی میذارم. چرا؟ چون ممکنه یه شرایطی پیش بیاد من میخوام چند تا از این مودالا بذارم. وقتی که چند تا این مودالا رو بخوام کنارم بذارم، خب قاعدتا آیدی تکراری میشه و یه سری از این مودالا از کار میفته یا سیستم درست کار نمیکنه. پس میام یه دونه جیو آیدی اینجا میذارم به اسم آیدی، به اسم آیدی یا مودال. آیدی مساوی است با جیو آیدی، نیو جیو آیدی استرینگ. بعدش اینجا اون مودال آیدی رو بهش میدم. الان آیدی من هر سری که این کامپوننت داره جنریت میشه یه جیو آیدیه که امکان تکراری بودنش نزدیک 0. حالا اینجا میخوام این مودال رو، این که آیدیشو دارم و بیارم بالا. چطور بیارم بالا نمیدونم. میریم توی بوتسترپ، میریم تو بخش مودالش، مودال کوشی این مودال، میریم ببینیم که گفته چطور اینو باید بیاریم بالا. آها این فوکوسشه. بریم ببینیم که با جاوا اسکریپت چطور میشه آوردش بالا. اینجا نگفته تاگت چنج اپتیمایز فول اسکرین وریبل لوپ یوزیج. آها گفته به این شکل شما باید بیاریش بالا. میای یه نیو بوتسترپ مودال میکنی، بعد آیدی رو اینجا بهش میدی و بعد آپشن هم بهش میدی. من چون آپشنی هم ندارم پس در نتیجه فقط همون مودال رو بهش میدم دیگه. اوکی. و بعدش شوش میکنم. پس در نتیجه اینجا میشه اول مودالمو به این شکل باید بسازم. من میام یک متد جاوا اسکریپتی باید بسازم دیگه، درسته؟ پس میام توی www روتم. خب جاوا اسکریپت هم اینجا ندارم، یه فایل جاوا اسکریپت نوشتم به اسم app.js. اینجا یه فانکشن میذارم به اسم open modal. توی این چی کار میکنیم؟ توی این ورودی آیدی مودالم رو میگیره دیگه، چون ممکنه آیدی هر چیزی باشه، میشه آیدی مودال. درسته؟ بعد میام اونی که گفته رو، خود بوتسترپ گفته رو اینجا میذارم، فقط جای این آیدی مودال رو میذارم. آیدی مودال. آپشن هم ندارم پس اینم ور میدارم. آپشن هم پس هیچی نیستش، تایشو میبندم. بعدش گفته اگر میخوای بازش کنی بیا بزن my modal dot show. اوکی اینجا پس در نتیجه اینو میزنیم و بعدش صداش میکنیم که شو کنه. حالا بعد این متدمو از تو سی شارپ هم صدا بکنم، یعنی توی این مودالی که اینجا قراره باز کنه. پس نیاز دارم به سرویس JS اینترا. پس میشه property IJS runtime. اسمش هم هرچی دوست دارید بدید. من میگم ببینیم خودش چی پیشنهاد میده. JS runtime inject فراموش نشه. بعد توی این مدل رو میگیم JS runtime dot invoke void، چون قرار نیست چیزی برگردونه، فقط باید یه متدی رو اجرا بکنه. بعد میگه اسم متدمون چیه. من اینجا کپیش کردم، البته به صورت استرینگ بعد بهش بدی. حالا میگه پارامتری که میخوای برای این متدمون بفرستی چیه. پارامتر متدمون چی بود؟ یه دونه آیدی مودال رو میگرفت دیگه، درسته؟ پس اینجا من آیدی مودال رو براش
میفرستم. مودال آیدی بود یا آیدی مودال آیدی براش میفرستم از نوع async که پس await فراموش نشه. این app.js همون هنوز به اپلیکیشنم اضافه نکردم، فایلشو گذاشتم اون تا لینکی تو اپم نداشتم دیگه. حالا میام توی اپم، این اپ اینجا آخر بادی بعد از همه یا قبل از این فرقی نمیکنه، بعد از بوتسترپ باشه دیگه که کد بوتسترپی اجرا بشه بعد کد شما اجرا بشه، میاریمش اینجا. خب حالا میریم توی پیج هوممون و سعی میکنیم این مدل رو باز کنیم. میایم یه متد درست میکنیم. هوممون کو هوممون این هم. میریم توی کدش، میشه async task open modal add new open modal personal. این میاد چی کار میکنه؟ ما میخوایم توی کد بیهایندمون دسترسی داشته باشیم به کامپوننتی که داریم اینجا میذاریم دیگه. من اینجا کامپوننت رو بذارم، میشه add personal modal. الان میخوام به این کامپوننتی که این توی ویو HTML هم هست دسترسی داشته باشم. ما قبلا گفتیم اینجا اول باید یه رفرنس درست بکنیم از نوع خود کامپوننتمون، میشه add personal. من اولش میذارم lm که بدونم المنتیه که توی این بره، میشه lm مثلا add personal modal. بعد میام اینجا تو این کامپوننت یه رفرنس میدم بهش، میشه ref مساوی است با lm. الان بلیزر میاد رفرنسش رو گذاشت توی کد بیهایندمون. حالا تو کد بیهایندمون دسترسی به اون کامپوننت داریم. حالا میشه lm dot open modal رو صدا میکنیم. open modalمون از نوع async که await فراموش نشه. حالا چطور اینو باز کنیم؟ کافیه این متد رو توی اون دکمه‌ای که درست کردیم اون اول کار صدا بزنیم. اینجا این دکمه‌مون میگیم آن کلیک کن اوپن مودال. الان اگر همه کار رو درست انجام داده باشیم مودالمون باید بیاد بالا. خب یه دونه میزنیم، بله درسته. ببین مودال اومد بالا. فقط این راست به چپ ایناش هم من فکر میکنم کانفیگ رو باید یه تغییری بدیم که راست به چپش هم درست بشه. میریم توی get started instruction توی RTLش ببینیم چیزی نگفته برای RTL. ببینیم برای RTL باید چی کار بکنیم. آها میگه dir هم باید بکنید RTL توی تگ HTML مون. تگ HTML اینجا dir رو باید بکنیم RTL. بله اومد سمت راست به چپ شد. از این بعد ما همه واژه‌ها رو فارسی می‌نویسیم. پس میایم توی هوممون، اینجا به جای اینکه بزنیم اد پرسونل میزنیم افزودن شخص. هر موقع بزنیم مودالمون میاد بالا. حالا این از اینجا به بعد این معماری دست خودتونه. میتونید از طریق همون موداله بیاید دیتا رو توی دیتابیس ذخیره بکنید و یک فیدبکی به پیجتون بدید که من اینو نمیپسندم. من نمیپسندم که همه کارا تو پیجم انجام بشه. یعنی مودال فقط میاد اون مدل منو پر میکنه و میفرسته سمت پیجم و همین. یعنی خودش نمیاد به دیتابیس کاری بخواد انجام بده، فقط اون چیزا رو انجام میده. خب میایم چیکار میکنیم؟ میایم میگیمش چیه؟ یه دونه ایونت هندلر میذاریم، میگیم که property event callback میذاریم. این ایونت کالبک چی رو برمیگردونه؟ این پرسونل رو که من اینجا ساختم، پرسونل به اسم on personal created. یعنی چی؟ یعنی اون پرسونلی که کاربر وارد کرده همیشه زده، وقتی دکمه ذخیره رو میزنه تو این ایونت کالبک میفرسته سمت پیجمون میاد کاراشو انجام میده، سمت دیتابیس کاراشو انجام میده و بعد به کاربر یک پیام تایید میده. من اینجوری میپسندم و شما شاید بخواید از همون مدلتون این کار انجام بدید. این ایونت میشه ایونت به اسم پارامتر. الان ایونتشو من ساختم. حالا وقتی که دکمه ذخیره رو زد میخوام این کار انجام بشه دیگه، میشه as task on save clicked. خب اینجا میاد چی کار میکنه؟ میاد تمام مقدارا رو که کاربر وارد کرد، حالا این پرسونل رو که پر کرد، میاد تمام این کارا که این پرسونل رو کاربر پر کرد دیگه، همش باین شده، همه رو زد، مقداراشو زد، میاد این ایونت رو فایر میکنه، این کالبک رو فایر میکنه کو این آن پرسونال کریتد رو. پس میشه await
on personal created dot invoke داخلش این پرسونل رو میفرسته. وقتی که فرستاد باید اونو خالی بکنه دیگه. من به جایی که اینجا خالیش بکنم توی این اوپن مودال خالیش میکنم که خیلی راحت شه. هر موقع مودالم داره میاد بالا اون پرسونلم مقدارهای قبلی که کاربر وارد کرده همه رو از بین میبره. پس میشه پرسونل مساوی است با نیو. پرسونلمو جدید میکنه و اینجا فایرش میکنه. حالا توی هوم پیجم پرسونل رو قراره بگیره، درسته؟ پس میشه async task on personal get. این پرسونل رو قراره بگیره. ورودیشون پرسونل است که مدلمون داره میده. پرسونل اوکی. بعدش میایم اینجا که کامپوننت اون اضافه کردیم. ببینید اینجا دیگه آن پرسونل کریت داریم، میشه آن پرسونل گت رو صدا میزنیم. وقتی که کامپوننت، ببینید کامپوننتی فکر بکنید، همه چیزتون کامپوننت توی پیج. مدلمون کاربر وارد میکنه، همه چیز رو وارد کرد، دکمه ذخیره رو میزنه. این کامپوننت اد پرسونل مدلمون اون پرسونلی که کاربر وارد کرده رو داره میسازه و پس میده به پیجمون. وقتی که پس داد به پیجمون این متد اجرا میشه و اینجا ما پرسونل پر شده رو داریم. میریم تستش میکنیم. خب من افزودن رو میزنم، کد ملی هرچی، نام اسم خودم سنزاده. ببینید اینجا گفتم نوع شخص رو 3 خط میاره که کاربر مجبور شه حقیقی یا حقوقی رو انتخاب بکنه. اگه این باشه منفیه، که البته اینجا باید یه آلارمی بده. حالا نمیخوایم زیاد وارد اینا بشیم. اینا حقیقی مثلا. وقتی ذخیره رو میزنه، خب تو ذخیره نذاشتیم ظاهرا، میریم توی اینجا توی ذخیره، اینجا ذخیره، آن کلیک، آن سیو کلیک صدا زده میشه. آن سیو کلیک هم میاد اینجا، اینو اینووک میکنه. افزودن اینجا کد ملی هرچی، نام عباس حسنزاده، مقدار حقیقی حقوقی. ببینید دیمه پر شد. خب آیدیش درسته. ببینید آیدیشو زد 1. حالا این اون آبجکت چیزش که مهم نیست دیگه، ما فعلا نمیخوایم اونو که لینک بشه به جدولش. پس این 1 درسته، همه چی اوکیه. پس تا اینجا میفرسته اینجا. حالا اینجا باید چی کار بکنیم؟ اینجا ما DB Context Factory رو چون ساختیم الان خیلی راحت دوباره یه دونه CTX میکنم و ذخیره میکنم و این بسته میشه. وقتی متدون چیز شه ارتباطون با کانکشن با دیتابیسمون هم از بین میره. کوتاه‌ترین عمر رو شما باید برای کانتکستتون داشته باشید. DB کانتکستشون CTX مساوی است با اول DB کانتکستمون رو اینجکت میکنیم، property IDB Context Factory my DB کانتکست به اسم DB Factory. اینجکت فراموش نشه. اینجکت. حالا اینجا میشه DB Factory create async. اویت میذاریم. الان کانتکستمون رو داریم. حالا میگیم آقای کانتکست بیمون رو اضافه کن. میشه ctx.add async. گفتم ببین هم add داریم هم async. هر جا که شما تا جای امکان از async استفاده بکنید. add personal، چون async await میخوره. وقتی که add رو زدید حالا میشه await ctx.save change. به محض اینکه گرفت میره ذخیره میکنه. حالا میخوایم به کاربر پیام بدیم که این مقداری که شما گفتی ذخیره شد. چطور بخوایم پیام بدیم؟ یا باید دوباره یک مدل دیگه ای درست بکنیم، از بوتسترپ کمک بگیریم. من از سویت آلرت میخوام استفاده بکنم. پس میریم توی سایت سویت آلرت، سویت آلرت 2. سویت آلرت خیلی ساده از کار کردن باش. میریم توی اینستالیشنش، اینو باید دانلود بکنیم. اینو من دانلود میکنم. سیو داره اینجا، دانلود. الان سویت آلرت من توی فولدر دانلودم اضافه شد. فرمتش هم میذارم .js. درسته. اینو میکشم میبرم توی ویژوال استودیو. این توی اینجا میذاریم و بعد لینکش توی اپ فراموش نشه. میذاریمش سویت آلرت 2. بریم توش رو ببینیم درست گرفتیم. بله درسته. این بچه چون نسخه مینیمالش هست، ببینید فاصله رو همه رو حذف کرده تا کمترین حالت ممکن حجم داشته باشه. خب اینم سویت آلرت. حالا چطور استفاده میکردیم یادمون نیست. میریم توی یوزیج. خب میگه باید چی کار بکنیم؟ میگه شما اینو فایر کن. خب من یه پیام ساده بیشتر نمیخوام بذارم، زیاد نمیخوام کشش بدم، چون یه ویدیو برای سویت آلرت گذاشتم، میتونید برید ببینید. پس میرم توی app.js هم اینجا فانکشن
شو سویت که یه دونه هیدر میگیره، تایتل میگیره، یه دونه مسیج میگیره و بعد میاد داخلش این کارو انجام میده که اینجا تایتل رو میذاره تایتل، مسیج هم میذاره مسیج، اینم میذاره اوکی. هر موقع اینو صدا زد میاد چیز میکنه و بعدش میام اون و اینو صدا میزنم. حالا تو دو نحف نمیدونم، حالا زیاد نمیخوایم خودمون رو درگیرش بکنیم. میام اینجا به جای اینکه اینجا یه ضرب صداش بکنم میگم حالا این متد رو صدا کن، یعنی این متد رو صدا کن. دوتا ارمانم باید براش بفرستم دیگه، میشه این متد رو صدا کن. تایتلش میشه تایتل مسیج، ببینیم کار میکنه یا نه. تایتل مسیج. خب بله کار کرد، هم مسیج رو نشون داد هم مودالمون رو. پس در نتیجه این متد یه ذره خوشگل ترش میکنیم. این تایتل رو میذاریم تایتل، مسیج رو میذاریم مسیج. الان سویت آلرتمون هم فعال شد. خب اینجا ما اینجا کاری باش نداریم. اینجا وقتی که ذخیره کرد بچه‌ها توی ترای کچ بذارید که خطای خورد بتونید به کاربر نشون بدید. یه دونه هم اینجا اینا رو میذارم توی ترای. آخرش که ترای کرد همه چی اوکی بود، یعنی خطا نخورده دیگه. تو وقتی تو ترای مونده یعنی خطایی نخورده. پس من چه میگم؟ شو مسیج کن به اسم مثلا نتیجه ذخیره و بعدش میگم ذخیره با موفقیت انجام شد. اگر خطا خورد بیاد چیکار کنه؟ بیاد خطا رو نشون بده. میشه شو مسیج خطا، عنوانش هم میشه ex داد. اون خطایی که داده رو بیاد به کاربر نشون بده. خب این تو بحث ذخیره. بریم چکش بکنیم ببینیم آیا تو دیتابیسمون همچین اتفاقی میفته یا نه، آیا ذخیره انجام میشه یا نه. افزوده رو میزنیم اینجا، کد ملی، نام، نوع شخص، حقیقی، ذخیره، نتیجه ذخیره با موفقیت انجام شد. حالا باید بتونیم مودال رو ببندیم، خودمون ببندیم، نه اینکه کاربر بخواد ببنده. پس میایم یک متد دیگه درست میکنیم برای بستن. ما اینجا اوپن داشتیم، حالا میام کلوز، چه پابلیک اسینگ تاسک کلوز مودال. چجوری کلوز بکنیم؟ میریم توی بوتسترپمون ببینیم کلوز کردن به چه شکل. میریم توی کامپوننت ها، بخش مودال، اینجا میریم پایین ببینیم که کلوزمون به چه شکله. خب و یه دونه اینجا هاید داریم که البته چون اینستنسش جای دیگه ساخته شده، یعنی اینجا اینستنسش رو ببینید یه دونه نیو کردیم دیگه. ببینید اینجا رو یه دونه نیو کردیم، باید همین اینستنس اینو بگیریم و ببندیم. پس این جواب ما رو نمیده و باید اینجا ببینید get instance داره. باید از این روش توی کلوز استفاده بکنیم. پس در نتیجه من متدش رو اینجا زدم، کلوز مودال میاد اینستنسش رو میگیره و بعد هایدش رو صدا میزنه. خب بریم که تستش بکنیم. افزودن چند تا یک، نام هرچی حقیقی ذخیره انجام شد و صفحه هم بسته شد. خب الان عملیات افزودن رو ما انجام دادیم. حالا میخوایم به کاربر نشون بدیم که تو جداولمون چه چیزهایی وجود داره. یک کامپوننت جدیدی اومده به اسم کویک گید، من فعلا ازش استفاده نمی کنم. یک ویدیو جدید براش میذارم. الان من با فوریش میخوام یک جدول بسازم. توی هومم میرم توی هومم، اول میرم توی کد بیهایندم، اینجا یه دونه لیست پرسونل درست میکنم، لیست پرسونل، و عمدن برابر نال قرار میدم که اون لودینگ رو بخوام براش بذارم. و بعد توی override uninitialized async هم یه دونه کانتکست درست میکنیم
میشه ور ctx مساوی است با await db factory dot create context async. حالا لیستم رو پر میکنم، میشه لیست پرسونل مساوی است با ctx dot personal include اون تایپ ها رو هم باید اضافه کنم دیگه، اون تایپ های پرسونل dim personal type dot to list async. لیستم وقتی که پر شد await فراموش نشه await invoke state has change توی آن شدم این لیستمون پر میشه. حالا چطور اونور نشونش بدیم توی ویومون؟ با یه جدول بوتسترپی خیلی زیبا. یعنی میایم اینجا توی اد پایین اد یه دونه HR میکشیم که خوشگل بشه و بعدش اینجا میایم تیبلمون رو درست میکنیم. میشه کلاس تیبل اوردر تیبل. بچه اینا رو من حفظ کردم و شما قرار نیست حفظ بکنید. برید توی سایت بوتسترپ تو بخش کامپوننت ها یه چیزی داره به اسم تیبل یا کامپوننت ها یا کانتنت اینا کانتنت تیبل. این هجاهاشو عوض میکنه. اینجا قشنگ گفته اینجوری کن اونجوری کن فرقش چیه رنگ بندی کن. اینا چیزایی که به مرور زمان خودتون قرار حفظ میشید. و توی تیبل ما 3 تا بخش داریم: تی هید یا تی هیدر، تی بادی، تی فوتر. ما فوتر نیاز نداریم، تی هیدر و تی بادی رو استفاده میکنیم. پس میشه تی هید. توی تی هید یه ردیف داریم تی آر. توی تی آرمون چند تا ستون داریم. ستون هامون میشه اون مقادیری که توی پرسونل، یعنی کد ملی، نام، فامیلی و تایپ. پس میشه کد ملی، نام خانوادگی و نوع. درست؟ حالا میریم توی تی بادی. تی بادی توی تی بادی به ازای هر رکوردی که ما توی دیتا تیبلمون داریم، توی دیتا بیسمون داریم، باید یک ردیف درست بشه. پس میشه for each به اسم ور پرسونل این لیست پرسونل میاد چیکار میکنه؟ میاد یه دونه ردیف درست میکنه. توی اون ردیف میاد تیدیاشو میزنه. میشه اولی چی بود؟ کد ملی پرسونل دات کد ملی. دومی چی بود؟ پرسونل دات نیم. سومی پرسونل فامیلی. چهارمی هم تایپ دیم پرسونل تایپ دات تایتل. این اینکلودر برای این زدم وگرنه اینو نال برمیگردون دیگه، چون جوینی انجام نمیشد. ولی ما لودینگش رو یادمون رفت بذاریم. این در صورتیه که لیست پرسونلمون مخالف نال باشه، میاد حلقه میزنه، وگرنه نال میشه دیگه، به اکسپشن میخوریم. اگر نال بود میاد یه دونه تی آر درست میکنه. توی تی آرمون یه دونه تی دی درست میکنه که توی این تی دی یه اسپینر میذاره. فقط این تی دی کال اسپنش 99، یعنی میاد کل ردیف رو پر میکنه و توش میاد یه لودینگ میذاره. اینجوری جدولمون سر جاشه ولی اون لودینگ رو توش نشون میده. خب میریم تستش بکنیم. لودینگ رو نمیبینیم چون لوکال دیگه، خیلی سریع داره بهمون مقادیر رو نشون میده. خب اینم از نمایش. حالا میخوایم گزینه حذف رو بذاریم. چطور حذف رو بذاریم؟ من میخوام کنار هر کدوم از این ردیف ها یه دکمه‌ای بذارم که هر موقع کاربر زد بره گزینه حذف رو انجام بده. میایم چیکار میکنیم؟ یه دونه تیدی جدید میذاریم، یه ستون جدید میذاریم به نام حذف و اینجا توی فور ایچمون هم تیدی رو میذاریم، توش یه دونه دکمه میذاریم به اسم حذف. درست؟ رنگشو BTN دنجر میکنیم، BTN چیزش هم کوچیک میکنیم به نام حذف. هر موقع رو این کلیک کرد باید عملیات حذف انجام بشه. پس میریم متدش رو مینویسیم. هر موقع کلیک کرد چه متدی باید چه آیتمی باید تو متدمون ارسال بشه؟ پرسونل دیگه، باید بدونیم چه پرسونلی داره ارسال میشه. پس میشه async task delete پرسونل توش قرار ارسال بشه.
به اسم پرسونل. ما دیگه یس و نو از کاربر نمیگیریم، وگرنه بعد تو سویت آلرت بیاد یس و نو هم بزنید و بگیرید و که قبلا توضیح دادم سویت آلرت چطور کار میکنه. حالا میایم اینجا میگیم اول کانتکستمون رو میگیریم. ببینید تو هر تسکی، هر عملیاتی که با دیتابیس داره انجام میشه، یه کانتکست جدید عملیات انجام میشه و بعد کانتکست از بین میره. درست ترین حالت استفاده از کانتکست این شکله. پس میشه ور ctx مساوی است با await db factory dot create async. بعدش میگیم ctx اول اون انتیتی رو بعد از دیتابیسمون بگیریم برای عملیات حذف. پس میشه ور ent مساوی است با ctx dot first dot personnel dot first or default، یعنی اولین چیز رو بگیر یا نال برگردون. چی رو بگیرید؟ چی داد؟ کد ملیمون مساوی است با پرسونل کد ملی. درسته؟ اگر انتیمون نال، من میگم نال بود، من همیشه برعکسش رو میزنم که کلین کد تر باشه. میگم اگر نال بود یعنی پرسونل رو با این آیدی پیدا نکرده، در نتیجه میاد شو مسیج میکنه، میگه خطا شخصی با این کد ملی پیدا نشد await و در آخرم کلا ریترن میکنه دیگه چیزی پیدا نشده ادامه نمیده. اگر پیدا شد ادامه کد اجرا میشه. اگر پیدا شد میاد چیکار میکنه؟ میگه ctx.remove کن. چی رو ریموو کن؟ ent که از دیتابیس گرفتم، بعدم await ctx.save change. درستش اینه که کل اینا رو شما توی ترای بذارید دیگه. ترای یه ارور ممکنه بخورید به هر دلیلی، ما نمیدونیم چه اروری ممکنه بخوریم. توی این ارورمون میایم شو مسیج میکنیم، میگیم خطا ex.message await. بعد از اینکه تموم شد، از دیتابیسمون کم شد، حالا باید از این لیستی که ما توی ویمون داریم از این لیستمون نشون بدیم دیگه. اون جدول از این لیست هم باید برش داریم. پس میشه هر موقع عملیات دیتابیس ذخیره شه حالا میگیم list dot remove. من چون میخوام از طریق لینک استفاده کنم میگم همه اونا رو پاک کن. میگه چیا رو پاک کنم؟ اینایی که کد ملیشون مساوی است با ent دات کد ملی یا ent که آره ent انتیتی دیتابیس اونه. من پرسونل میگم، پرسونلی که فرستاده اون هم حذف میکنه. وقتی که همه این کارا تموم شد await invoke. حتی این اجبار نیست چون معمولا کلیدو که شما میزنید خود بلیزر میاد یه بار invoke async رو صدا میکنه. حالا ما میذاریم برای اطمینان. حالا چطور اینو از طرف ویو صدا بکنیم و پرسونل رو توش بفرستیم؟ از این طریق اینجا که دکمه رو زدیم میگیم آن کلیک کن مساویه. چون ما قراره یک المانی رو به متدمون بفرستیم باید به این شکل نوشته بشه از طریق اکشن. میشه دیلیت بود یا ریموو بود؟ بریم ببینیم که چی بود. دیلیت پرسونل. دیلیت پرسونل کن. چی رو میفرستیم توش؟ این پرسونل رو. پرسونل این خطا خورده چون که باید پشتش فکر کنم یه ادساین بذاریم. بله پس میشه ادساین به صورت اکشن صداش میکنیم و این پرسونل رو میفرستیم داخلش. اینجوری پرسونلی که کاربر روش کلیک کرده رو میفرسته داخل. میریم اینجا ببینیم چک کنیم ببینیم آیا درست کار میکنه یا نه. ببین حذف اومد. من این کد صفر رو میخوام پاک کنم. اوکی میاد اینجا پرسونل رو ببینیم فرستاده. بله با کد صفر. پس میاد چیکار میکنه؟ میاد میره حذف میکنه دیگه. میاد همه اینا انجام میشه و حذف میکنه. ببینیم حذف شد. کد صفر حذف شد. 1 حذف 11 حذف. یه بار صفحه رفرش میکنم ببینیم حذف واقعا. 5 حذف 8 حذف. همه رو حذف میکنم. این عملیات کراود کریتش درست کردیم. ریمووش هم درست کردیم. حالا میریم دیلیتش هم درست کردیم. حالا میریم سراغ آپدیت. آره دیگه کریت دیلیت آپدیت.
آپدیت رو میتونیم چیکار کنیم؟ میتونیم یک مودال دیگه درست کنیم که این پرسنلمون رو بگیره بفرسته تو اون موداله، تو اون مودال مقدار رو نشون بده، کاربر انجام بده و بعد مقدارش رو برگردونه. این کار رو میتونیم بکنیم. من از همون مودال قبلی استفاده میکنم، یعنی این مودال قبلیه یه دونه اوپن مودال داشت، درسته؟ حالا میام چیکار میکنم؟ میگم یه دونه اوپن مودال دیگه داشته باش، یه دونه اورلود ازش درست میکنم. این سری پرسنلم بهش میدم پرس. میگم هر موقع پرسنل از پیج بهت داد، به جای اینکه بیای پرسنل نیو کنی، این پرس رو بذار جای پرسنل مدلی که توی کامپوننت مودالمونه. اینجوری میاد اون مقادیر خودش پر میشه. وقتی که مقادیر رو گذاشت، یه دونه await inbox state هست، چنج میکنه که مطمئن شیم مقادیر اینپوتمون آپدیت شده. بعدش میام توی پیجم، اینجا پیجم من یه دکمه حذف گذاشتم، این سری یه دکمه ویرایش هم میذارم. پس من یه ستون دیگه میذارم به اسم td به نام ویرایش. اینجا میام یه td میذارم به نام، یه دکمه میذارم توش، باتن به اسم ویرایش، کدای بوتسترپیشو میذارم، کلاس btn اینفو میزنم که آبی رنگ، اینفو خوبه قشنگه، btn sm. هر موقع کلیک شد چه اتفاقی بیفته؟ هر موقع کلیک شد میشه async task update پرسونل رو باید بفرسته تو دیگه که بدونیم کدوم پرسونل میشه. پس میشه پرسونل پر. بعد میاد چی کار میکنه؟ مودال المنت هم دات اوپن مودال میکنه، این سری اون اوورلود دومه رو صدا میکنه که پرسونل داره، درسته؟ بعد میره مودال جایگذاری میکنه و مودال رو دوباره همونجوری میاره بالا. چکش میکنیم. خب هیچی نداریم، یه دونه اضافه میکنیم به اسم 1 2 3 عباس، ولش کن، عباس هم نمیزنیم، حقیقی ذخیره. خب این الان ذخیره شد. آها، توی ذخیره توی لیستمون نذاشتیم، یه باگ. حالا اینو یاد تو اینا میریم درست میکنیم که بعد آپدیتش رو چک کنیم. اینجا که ذخیره میکنه، کجا ذخیره میکرد؟ توی ایونتمون دیگه، ایونت کالبکمون توی اینجا، نه توی وقتی که ذخیره رو انجام داد میاد یک بار اینو صدا میزنه. کدوم صدا میزنه؟ اون کدی که توی آنینچلایز زدیم. آنینچلایزمون کو؟ ای بابا، اینجا. من به جای اینکه اینو دوباره صدا بکنم، میتونم این آنچلایز رو دوباره صدا بکنم، یا اینکه یه متد بنویسم تو این اون متد صدا بکنم، تو اون متد صدا بکنم. یعنی اینجوری میشه async task update list. این کد رو اونجا بزنم، اینجا بزنم و توی اینجا صداش بکنم update list. اینجا بعد از اینکه عملیات انجام شد یک بار دیگه این update list رو update صدا بزنم. اینجوری هر موقع عملیات اد انجام شد تو دیتابیس، مقادیر انجام شد، لیستمون آپدیت میشه و ویومون درست میشه. خب این حذف اومد، ویرایش اومد، من یه دونه دیگه اضافه میکنم. عباس، ای بابا، عباس ذخیره اینجا اضافه شد. حالا حذف میکنم. حالا اینو میخوام ویرایش بکنم. من وقتی میزنم باید بره بفرسته تو مودل کد ملی 5 عباس اسدزاده ویرایش. اتفاقی نمیافته چون آنکلیکش رو یادمون رفت بزنیم. میایم اینجا توی آنکلیک، اینجا میشه آنکلیک آپدیت پرسونل. باید پارامتر توش بفرستیم دیگه. ما گفتیم اگه بخوایم پارامتر رو توی این متد بنویسیم اینجوری نمیشه بنویسیم، باید به این شکل بنویسیم، به صورت اکشن آپدیت پرسونل توش میفرستیم. خب این ویرایش ببینید اومد همون 5 عباس حسن‌زاده حقیقی. خب چون کد ملی کلید ما هست توی ویرایش بهتره بهش دست نزنیم. یعنی اگه کاربر خواست کد ملی رو تغییر بده بیاد حذفش بکنه، چون تو دیتابیس ممکنه به مشکل بخوریم، ولی خب میشه این کارم کرد. حالا
فرض کنید کاربر همه اینا رو زد دیگه. من الان ببینید این حقیقیه دیگه، این حقیقیه. مثلا کاربر میاد اینو ویرایش میکنه، اینو عوض میکنه مثلا عباس 2 حقیقی رو میکنه حقوقی و ذخیره رو میزنه. این سری باید مودال بدونه که عملیات جدید داره انجام میشه یا آپدیت انجام شده و به پیجمون آلارم بده که این یه آپدیته، نره دوباره بخواد اضافهش بکنه. پس در نتیجه میایم چیکار میکنیم؟ میایم میگیم آقا مودال ما یه چیزی داره به اسم مثلا مودال مود، مثلا میزنیم یه استرینگ، مثلا مودال مود به صورت پیش‌فرض میذاریم اد. مثلا هر موقع اوپن مودال خالی شد یعنی رو حالت اده، میشه مودال مود مساوی است با اد. درسته؟ اگه آپدیت شد مودال مودمون میشه یه فلگ دیگه، یه فلگ برای خودمون درست کنیم، میشه مثلا آپدیت. درسته؟ بعد اینجا یه دو تا ایونت داریم دیگه، این میشه on personal created، یه ایونت دیگه میذاریم on personal updated. درست؟ بعد وقتی این ذخیره زده میشه آن سیف کلیک میگیم اگر مودال مودمون مساوی است با اد بود، همین کاری که قبلا میکردی و بکن. else if مودال مودمون مساوی است با آپدیت بود، اون که ایونت رو صدا کن on personal update dot invoke personal، یعنی اون پرسونل کاربر چیز میکنه رو به عنوان آپدیت میفرسته این بر. حالا توی پیجمون میایم اون ایونت هم هندل میکنیم دیگه. اینجا میشه on personal get، من اینجا میکنم on personal created که بدونیم داریم چیکار میکنیم. اینجا میکنم async task on personal updated، پرسونل رو میگیره پرسونل. خب میریم اینجا هندل ایونت کالبکشن میذاریم، میشه on personal updated رو صدا میکنه و پرسونل رو میندازه اینجا. الان یک پرسونل ویرایش شده ما اینجا داریم. درست؟ یک پرسونل ویرایش شده. پر ctx مساوی است با await db factory dot create. باید ctx رو اول صدا بزنیم بگیم اون پرسونلی که کد ملیش اینه رو اول به من بده. پس میشه var ent for update مساوی است با ctx dot personal dot single or default یا first or default. فرقی اینجا برای ما نمیکنه. first or default q dot کد ملی مساوی است با personal dot کد ملی. برای همین میگم کلید رو توی ویرایش عوض نکنید چون پروسه‌تون خیلی پیچیده تر میشه. میبینید ما الان رو کد ملی داریم کار میکنیم. فرض کنید پرسونلی که داره میاد کد ملیش یکه، کاربر کد ملی هم عوض میکنه 2. درسته؟ اینجا نمیتونید پیداش کنید یا میرید یه پرسونل دیگر رو آپدیت میکنید اشتباهی. اگر بخواید کد ملی هم قابل ویرایش بشه باید یه سری مکانیزم های دیگه در نظر بگیرید که فعلا اینجا ما باهاش کاری نداریم. پس در نتیجه میریم اینجا کد ملی در صورتی که یا چجوری بیایم ببندیمش کد ملی رو کاربر نتونه ویرایش بکنه یا اگه ویرایش کرد تأثیری تو کد ما نداشته باشه، میایم میگیم که اینجا تو کد ملی میگیم کل کد ملی رو اصلا تو آپدیت ما حذف میکنیم. خیلی ساده میگیم if مودمون اگر مساوی با آپدیت بود نبود، اگر مخالف آپدیت بود بیا کد ملی رو بذار. در غیر این صورت اصلا کد ملی رو کاربر نمیبینه که بخواد تغییر روش اعمال بکنه. حالا اگر اد بود این، اگر این بود این. حالا میایم اینجا توی آپدیت باید چیکار کنیم؟ گفتیم اینو میگیریم و میایم حالا مقادیر جدید و جایگزین مقادیر اصلی انتیتی فریمورکی که توی دیتابیسمون میکنیم. پس میشه ent dot nameمون مساوی است با personal dot name ent dot family مساوی است با مساوی است با personal dot family. اینم باید درست کنیم دیگه. چی میشه؟ میشه ent دات کد ملی که نه آیدی مساوی. وقتی که این
کار انجام شد حالا میگیم ctx.savechangeAsync. وقتی که save change هم انجام شد حالا باید لیستمون رو آپدیت کنیم دیگه، چون چیزی که تو دیتابیس الان با چیزی که توی لیستمون ره مغایرت داره دیگه، ویرایش انجام شده. حالا میشه await update list. توی آپدیت لیست هم خودش invoke async رو صدا میکنه. بریم چک بکنیم. خب من یه دونه افزودن میزنم، کد ملی هست. ویرایش میزنم، کد ملی نیست. اوکی، عباس رو میکنم، کد میزنم عباس دوم ویرایش شده. اوکی، ذخیره رو میزنم. آها ذخیره ببینید بچه اینجا انجام شد. من اینو رفرش بکنم انجام شد. فقط مودالمون رو یادمون رفت ببندیم توی آپدیت. اینجا آپدیت کرد. اینجا میشه await lm dot close modal. خب میریم همه رو با هم دیگه از یه دونه اضافه میکنیم به اسم 1 2 3 به نام عباس حسنزاده، نوع شخص حقیقی، ذخیره، با نتیجه من ذخیره شد. اوکی، ویرایش میکنیم، عباس حسنزاده رو میکنیم جعفر، ذخیره شد جعفر، درست چفر، حالا مهم نیست. اینم ویرایش و اینم حذف.